بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، مانده نباشین. به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. من به ناحیه هفتم شهر کابل هستم، و منطقه که واصل آباد نام داره یا ویصل آباد نام داره. ویصل آباد آمیانهش از واصل آباد، اما حالی کی پیدا شود که بگویه که چرا واصل آباد ماندن. هر جای به یک نامی که از مسابقه ها ماندن تا به امروز، اما در یگان منطقه یگان کسی پیدا میشه که میگه که ایره به اینی خاطر نام ماندن یا به اونو خاطر نام ماندن، یگان جای باز پیدا نمیشه که میره به نام کوچی حفیظ امیری با بیخی یکی پاک و پوست کنده از اینی نسل فیلی هم هستیم. این حال کسی گفت میگیم اینی آدم هست، اینی کوچه رو به این خاطر ماندن. به هر صورت دوستا زیاد پیام کردن برای ما، گفتن گزارش داشتی اما دقیقاً جایی را که ما میخوایم باید از اونجا برای ما گزارش تهیه کنیم. اینجا که ما ایستاده هستم، اینجا سرک نو تکنیکوم میشه. اینی سرک را که شما تصویرایش در اول گزارش هم دیدین، مستقیم به زیارت میر صاحب کابلی وصل شده. مترسنیم زیارت میر کابلی هم جایی که خاکش هم میگیرن، در دستای خود میزنن، کسی که زخم باشه در دستش دانه باشه. مترسنیم اینت به اینت و گپا تک و پدره میشه، جور میشه. سرک که به طرف بالا رفته، اینی سرک نو تکنیکوم که مستقیم به خود تکنیکوم وصل شده. تکنیکوم هم میفهمین که چی رقم یک جای بود، عملی و نظری کار میکردن، تکنیک میخواندن. بسیاری مردم از اینجا در بسیار جاهای خوب رسید، خود رساندن، کار کردن، زحمت کشیدن. اما حال معلومات ندارم، حال شاید نباشه، هست دقیق نمیدانم، اما اگر باشم شاید به شکل سابقش نباشه. این سرک یک زمان خامه بود، با این سرک پخته کردن. خاطرات ناخوش هم از اینجا داریم، اما ناخوش نمیخوایم گپ بزنم. اصل هدف و مقصد ما به کوچه واصل آباد است. در این منطقه بیشتر مردم سمت لوگر ما، لوگرش مرم که میگن، از اونموج در اینجا زیادتر زندگی میکنن. شاید به خاطر از اینکه نزدیک از بلوگر، اما ترس شاید به این خاطر. و فعلا تو گپا نیست که کدام قوم است، کی از کجا آمده. کل وطندارای ما شانه به شانه برادروار زندگی میکنن. هدف ما کوچه ویصل آباد است. تصویرها را ببینین، بسم الله گفته تا حد که امکان داشته باشد این کوچه برای شما میریم. امروز اینجا را به تصویر میکشیم، ببینیم که مردم اینجا امروز چی به گفتن دارن و ای که تغییرات چی آمده، او را برای شما به تصویر میکشیم. نه بادیش خوب از این شیشه رو جاله زده، وطنا رفتیم خراب کرده. جاله میده کده؟ ها این جاله میده کده. از داخل چیز جور نمیشه، از اون بیرون پیسه رایی بینه که مردم اینجا غریب است. سیل واره پیسه میه، اگان وقت بیادر هیچ وقت واره هیچ چیز رو نمیه. هیچ چیز اگیرت نمیه. خواه چی است؟ تناب است؟ همین قلا به نام قلعه قلوخک نامش بود. که ما جیگرخور و خونخور هستم یک دکه. حال پخته کدگی آدم لذت میبره از زندگی. تو باش که من اینجا زیاد گپا دارم. اینجا ایستگاه است. من چم کال کی در ایستگاه است، نیست غیر یک دانه موتر همینجا. من دیگه هیچ چیز ندیدم. امروز این میلالا که میگم میزنم، باز میریم داخل کوچه. چی حال دارید؟ خوب است سیادت جور است، خوب است قرار. جانک جور است. کما خدا پیش بی کجا سیاه معلوم میشی. خوب است. همین نام تا بگو. نامم شفیق، یکی از موترانای سرک پایین ویصل آباد. بشک. شفیق جان چند سال است اینجا موتر داری؟ تقریبا یک 12 سال میشه. 12 سال. بله اصلا 12 سال کی هستی؟ خدمتم زاهد هم میشناختی؟ چرا نه؟ اینجا خانهشان حتما این زیاد مردم در ویصل آباد دیگه تونس نام هم اینجا از کلش را میشناسه. یک تونس داشته دیگه. درست است، درست است.
دیوالش بودیم. خوب است بودیم دیگه قدر حال و مردمان نیستن دیگه نمکیال آمدن دیگه. یک چیز دیگه را بگو. حالیش زیاد تونسا بود تونسا نیست میگه از این وقت کمی آستانه آمدم این کار تونسا خراب است. نه دیگه تونس هم داریم اینجا موترهای پلنگوچ هم داریم موترهای مرسیدس هم داریم یعنی سه گروه موترها را ما اینجا از سابق به می سیستم هستن دیگه که ما هستن کار میکنن حالی مرسیدس ها که آمده دیگه با کمک کم رنگ شدن کم رنگ شده. لایو شما از این میجه است در خود سینما پامیر از این قسمت استادگاه آخر ماست و تا سینمای پامیر این بغل شفاخانه ابن سینا 10 درصد میبره یا 20 نه 10 درصد 10 درصد آهات بنصاف نه ما گفتم که یعنی در رپا خیر برکت نمونده نه نه انشالله خداوند دیگه نمیرم بر ما زیاد کنه چند تا سواری میبره از شما از ما تقریبا 3 سیت از 12 نفر 13 نفر 13 نفر میبره 130 روپا 260 روپا میشه 260 برو بخیر باشی که نفر شرا داره اگر پر بیایم از اون طرف اگر پر بیایی پر میایی دیگه خو عزیز کو یگام تر خالی داره برو میگه اون نفر میگه هر چیزو تر برو که اونجا دیگه نفر منتظر از کار خراب میشه تو باش که من خود از زمین تو چی کار هستی که ما رو میگی برو درستی سیادت خوبه ما خاک پای عالم شوخی میکنم بیادرت قربان درستی از تو چیز از سوپر کشتم سوپر کشتم به در سوپر کشتم یعنی هنوز مانده والا اگه حساب کنی بهترین موتر کامیاب ترین موتر در افغانستان سوپر کشتم پرانکوچ است این مرسیدس ها دیگه کلش پیش از یا هیچ است هیچ است ولی از این ماشینش هم انداختی بادیش خونم چیز در جانش نمانده نه بادیش خوب از این شیشه رو جالا زده وطن ها رفته خراب کرده جالا میده کده این جالا میده کرده یقدر قوی بود قوی بود نزدیک بود تصویرش پیش ماست که موتر بیخ آب ببره این تو جالا زیاد بود والا از خوب است ماشینش هم خوب است خودش هم خوب است مثلا غریبی دیگه کار بار کنیم یک وقت مردم از این داشت به فامیلا به کسایی که فامیل داشت خوب بود همکار میکرد فامیل این طرف میبرد همین رقم تونس هم حالی یعنی هنوز هم کیا مانده ها والا یا مثل نفرای قدیم وری خوب کارش خوب است کارش خوب ماشینش تبدیل کردی تبدیل کردیم حالی جای اطرافا کلش همیا میرن خب این موتور دیگه رفته نمیدونه این کمکدار است جای کلش یا میرن این مردم در کجا رسید خب میگم بس از زمین تونس سوپر کشتم برای والا این قانون که بیای باب خوش است یک موتور خوب بیای لوکس بیای اشار ما جور شوه نو شوه او خب بیخ ما چند پیره میزنی از اینجا تا سینما والا روزانه 7 پیره 8 پیره میشه چند تا موتر است اینجا این میگه فعلا 25 موتور است 25 یک نوبت میبره 25 دیگه کار که شوه که تا پس بخیر باشی ما یک چیز دیگه پیام داریم مهربانی فقط این میگه ازیاد از دست پارچه ازیاد میشیم صبحی میره مولی پیره میباشه اون جسای کو نه دسلاب کردیم نه سواری کرار جمع کردیم اون بیان با ما پارچه معلوم نیست کی میته اون مونج استاد است خب معلوم است حساب خب این می ترانسپورت میده دیگه چی کی میته پارچه این می پارچه میته تاکسی هم پارچه میته شخصی هم پارچه میته کلش پارچه میته هر پیره که میری نه اون مو یک پیره صبح میته یک پیره میته گفتم اگر کدام قانون از یا پارچه سرک این اسناد موتر پاک میشه او چارداری پیسش چی میگن حق به خاطر چی است حق سرک است چی است میگم مالی است سرک است مالی سرک است ما اسناد پاک میکنیم لیسانس میگیریم این پیسه کجا میره یا کلش دامونج میره دیگه به خاطر یار چرا پارچه میته من کدام گپ داره دیگه ترانسپورت است او ترانسپورت گپش مربوط ترانسپورت است که قانونی حق داره که یا پارچه باید بگیره او نه این قانونی از جا که هست که میگم ما برات بگم یا حق داره که یار 60 روپه تو سراچه 40 روپه تو سر 50 روپه و یا 60 روپه با پلنکوچ و با مرسیدس و این خاطر و حق داره که سریعا اون پارچه باید بده اگه او نه این مربوط ترانسپورت است که مسئولیتش است که موتور شخصی است پلیتش این 60 رو پارچه میگیره اونم جای برش تعیین کرده با نوبت میره به اینم خاطر حالا خب به خاطر که شاری و اطرافی ساختن به او خاطر این شخصی عظیمی شخصی به خاطر شخص عظیم میگیره کامرات ما هم رفتیم مردم منتظر نام ما پرسید نام ما پرسید دیگه نام چی بود چی نه قدیر نادری این خوب سعی کم طرف تو بشتا تک دستم بلند سلام وطندارای کل از بیرون از کشور هستن از داخل چیز جور نمیشه از اون بیرون پیسه رایی کنه مردم اینجا غریب است بخیر باشی بسیار تشکر قربانت سلام بادار خوب هستی یک دقیقه یک چیز میخواستم بگویم یک زمان موترهای برقی داشتیم اونا رفت خلاص شد من سرک برقی هم بر شما از دانباغ گزارش ویژه داشتم روز به روز یعنی من هم گفتم که از همینجا از این ملک
دیگه استاد خلاص شیم از این موتورای نو بیا که کمک نو شیم پیشرفت کنیم بس از دیگه برایم از این خاطر گفتم باش که در یادم یک دقیقه قصه کنیم حالی یا منتظر ماسته صبر کو حالا من حال به نوبت بیاد که اول خودت ببینم اول خودت ببینم درد دل تو زیاد است تو خوب هستی بیادر منتظر ما بودی والا دق دیدارتون گفتیم یک ببینیم خب ما استاد شدیم که سم صحیح ما هم ببینیم دق دیدار دو طرفه صحبت در یک طرفه خونیم والا همچنان در تیک تاک ویدیوهایتان هم میدیدیم تعقیب میکنیم والا گفتیم کلگی تیک تاکی شده فیسبوکی شده اینستاگرامی شده کلگی شکر خدا دیگه در این اصل تکنولوژی قرار داریم کلگی استفاده واقعیت مگر گپ نیست که باز اینترنت کل گپ سر اینترنت است واقعیت یعنی بچه غیر 5 روپگی از 5 روپگی بالا تا بالا 20 روپگی هم فعال نکنه والا این بیشتر یک ویدیویتان دیدیم بعد دلتان از جانا یعنی می که شما ما را تشویق کنین ما گزارش خوب میسازیم خوشحالم باشی بسیار تشکر برو با عزت باشی مزاحم نمیشم این ما میدم میرم طرف کوچه یک چیز دیگه است که همین دوستا و رفیقا و وطندارایی که منتظر ما استاد میشه و گپی دارن با گفتن یا مشکل دارن باز دوستای دیگه ما خفه نشه که ما کوچه نماند تصویری اینا می داشته باشیم براتون اما ناگزیر است که گپای اونا را داشته باشه سلام علیکم سلام کاکا خوبستی خیرت چی حال داری؟ شکر است وقت است دیر می بخیر هستی از اونموجا گفتن همین کاکا را قصه کتش که کاکا بسیار از سابق از دمیجه مگم نمیشه که حالا باش که سرک بند نشه ما اینیشه در پالیت بشینم اجازه است این تو یک دقیقه وطنی بشینیم ها نام چی است؟ نام مرا نکنش خب بینام بریم به نام بریم خب حالا بازی را خب اگه اجازه نمیتی که نشر کنیم خیبم برم که قار نشی سرم نه کار نمیشه نشر کنیم باز نشر کو خب نامت نگویم خب صحیح است کاکای گلم صحیح است چقدر وقت است اینجا زندگی میکنی؟ یک 14 سال شد ما از جلال آباد هستیم از سرخود و باز از اونجا می ترکی جا آمدیم مریضم هستم یک گردیم هم نیست او از پایم شل هستم رفتم نمیتانم همی چیزی والا جگر خون شد یگان کمک که میم مارا کس نمیتر مارا ارمان ما بود که پروردگار همی طالبا را بیاره من زنده باشم که یار بازم ما ببینم یک دوره پیش آمده بود ارمان از یار میکردم که بیایه خب و حالا به خدا پایین مار کسی از پیش زمین چی و چی میگه واسم نمیرسه کسی پرسان ما نمیکنه بسیار احتیاج محتاج هستیم ارمانی را داشتی که امارت اسلامی بیایه به خاطر چی این ارمان را داشتی؟ ما گفتیم عدالت است باز کسی سر ما ظلم کرده او را نشان بدیم حق ما معلوم شود خب باز همه تو شد نشد؟ نشد جایداد زمین تا کس گرفته بود اما تو مانده؟ اینطور مانده این برادر دیگه ما این مشکل داشت ولی ما برم رفتم نمیتونم و سر همسا میرم کسی ولی پرسانی ما کنه او نه کسی جلب میکنیش او ما میجا احتیاج محتاج هستیم نه از کار هستیم نه از روزگار هستیم نه کسی کمک میکنه خیلی باشه بچه های جوان داری؟ بچه جوان یک 30 از پیش می 40 سال شد که جدا شدیم ولی هم 40 سال یک روغن هم با ما این خصای که یگان تا میگه خدا بچه بتا دختر نتا یعنی تو همون دختر خوب است که دلسوز است از همون بچه کرد 18 سال ما کارگر بودیم بلدوزر چلاندیم همون تقاوت هم ولی گرفته باشم او خدمت بسیار کردیم باز نمی بچه به درد نخورد حتی ولی مریضی دیگه دکتر هم مرا ببره او بس خدا روزی رسان است می چلانه دیگه بیا توکل به خدا خیر باشه حالی ما گلیم از بچه‌هایت است که ما کجاست که حداقل یک چاره و پرده نه بسیار از خودیا هر کس در خارج است نیج است در اینجا است خارج که می بود خوب است هیچ پرسانت هم نمیکنه نه پرسان اما یگان تا میگه خدا بچه بتید که اولاددار شوی تو شوی این باز آخرش هم اینی رقم نه ما بسیار حالت خیر باشه 88 آتا تیا کار پماتیر شد یعنی دوکم 90 سال سالت او دایی وقت نه از کار هستم نه روزگار هستم او یعنی می رقم با ما اوجم ظلم سویتم کسی پرسانه ما گفتم یک 4 کلمه گپ بشنویم که تام خوشحال دلم خوش شود دل تام خوش شود مگه مت قصه کردی که دل ما هم ناخوش شد
اما خدا درای راست هدایت کنه دیگه. این بچه جوانا را که پدر مادر این رقم اعلام میده. چه خدمت کنم ما برات؟ چه خدمت کنم؟ زنده باش. والله نه. سرخوی باش. زنده باش. با عزت باش. بسیار تشکر. سلام. مادر قند. چی حال داری کاکا؟ باش که خیرت خوب است. بخیر است. خانه خیرت. دانه که جور است. کجا رسیدی بخیر؟ خانه خیرت. از خانه برآمدم میرم تفلکار از مکتب میرم. همیجاست؟ دم فیصل آباد. واسطه را دیدم میگفتم باشه اگه احترامت کنم. بار سرت چند سال است اینجا زندگی میکنی؟ والا تقریبا 10 سال یا 11 سال میشه اینجا. از جاده میوند است اصل جای. کابلی اصلی استی دیگه. جاده میوند اگه فکرت باشه کوچه کابل قدیم. کابل قدیم به نام رکاخانه و سراجی یاد میشه. دیگه آدم پخته همی کابل است. هستیم دیگه اینجا آمدیم افتادیم. مقصد همه که احترام به خودت افی جان قند. بزرگی از خودت است. شکر که جور است. برو قربان شم. کوچه که یک زمان خامه بود، یک کمر لای و گل داشت. او زمان من در این کوچه زیاد رفت آمد میکردم. اما دست چپم که دیوار میبینین، این دیوار از همون باش که نال سایه هفته شد. چه شده هفته؟ بیا. خب اینی دیوار از همون دیوارهای سابقه است که ما تقریبا 20-25 سال پیش در این سرک رفت آمد میکردم که ما دیدیم. اینی سرک بسیار این دیوار بسیار سابقه است. پیش بیا که من یک چیز دیگر هم اینجا دیدم. برو اگر فهمیدی که چرا دمیجا آویزان است. خب چی است؟ تناب است؟ به خاطر که در دیوار چیزی نبوده این طرف وزنش چی کردن که مقا تناب بگیره. در این بوجی چی است؟ قصه انگور نباش. سلام بادار، خیرتیست، بخیر باشی. سعی کنین این یکی از اونمو فرهنگ های بسیار قدیم و قدیم و یا سابق بگویم. سلام کاکا. کتاب هنوز هم مانده. تناب خب بازی پسانا از او چی گردانک میگفتن؟ چی میگفتن؟ گردانک داشت؟ نه گردانک میگن؟ نه غرغرانک نه. آنمو که تاو میخوره باز تناب هم که شیسوسو میره پس اینی رقم دوره ای. حال هنوز همینه در اینجا به این شکل است. اون رسم رواج سابق این طرف شگران کردن و طرف شاید طرفش او طرف دیوال باشه یا در کدام درخت باشه که مقصد تناب زدن اون استفاده میکنن. این فرهنگ سابق ما بوده. مقصد گپ خورد ریزه نمیگیریم. باز نگوین این ارزش گپ زدن نداشت. به هر صورت بیاییم که بریم در پالی از این که این دیوار خامه و گلی از سابق است. نام خدا خانه های دیگه هم چنان اینجا من اینال 2 منزله و 3 منزله را دیدم که این یا سابق اینجا نبود. حال دیگه این نام خدا پخته آباد کردن. خوب است که تصویر ما اگر نباشم خیر است تصویر همی قسمت. و ای که ما در کدام قسمت هستم شما تصویر مسجد میبینین. مسجد شریف جامع خلفای راشدین 1397. خب اعمار مجددش 1397 است. سال تاسیسش 1360 است. یعنی بیشتر از 40 سال شد که این مسجد در اینجا ساختن. بازی پسانا این مقبول ساختن. چند وقت پیش که ما دیده بودم این مسجد 1 منزله بود. حالا دیگه نام خدا بسیار مقبول ساخته. خیلی ببینن که اینا تو در موتورسیکل تیر شدن. باز سیاه و تاریک مرا ببینین دیگه. یعنی این رقمه از چطور کنیم. آنه من یکی خواهش من همیشه هست میگم این موتورسیکل هایی که یک ذره سر صدا میکنه کاش که تو سر صدا نکنه تو جور نکنه. یک وطندار ما مریض می داشته باشه در خانه
اذیت میشه. خب ما یک ذره یک دم کش مود و چی به آسره میگن اینمی کلمه‌ای که ما را بیخی از بین برده از مسابقه تا به حالا و جای از اینکه فایده بکنیم نقص کردیم. مگم یک تعداد میگه این فایده است. همونطور است نه؟ این در اینجا دکان نبوده، این دکان هم نوست. یک تغییرش هم نیست. چطور هستی؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جور است، بخیر هستی؟ والا به شک بخیر. چه خوب بچه با اخلاق جور هستی؟ شکر خوب هستی خدمت خوبه؟ خیر هستی؟ دکاندار هستی یا قصه‌گوی؟ همینجا والا دکاندار هستیم. خب دکاندار هستی. این دکان نو جور شده؟ نو جور شده اینجا. چقدر وقت میشه جور؟ همینجا والا یک ظرف یک سال میشه دیگه. یک سال میشه. بله. چی داری در دکان؟ والا خوراک فروشی از دیگه. خوراک فروشی. دیگه. ساجق، بسکیت، جوس، پاپر، هر چی که بخوای دیگه. بله. چطور است دکان آدم دو سر سرک داشته باشه خوب است یا کوچه؟ والا اینجا دیگه موقعش مابنجا است دیگه. اون طرف هم دکان است اینجا دیگه. خوبشه. منطقه است به یک حساب بله. خوبشه. نه از جای که دیگه فایده زیاد. بله اینجا خوب است دیگه خانه ها است میارن. نفر که از خانه برآمد 10 بجه شب کجا حوصله داره که بره دو سر سرک؟ همینجا میه سودا میگیرن. از همینجا هم تو نزدیکک سودا را میگیره پس. بله همینجا سودا میگیرن. خوش باشین بخیر باشین. اینا این دکان نو بوده این یک سالی طرف نامدیم این بعد از چند سال بعد ما آمدیم اون تا این دکان در یک سال جور شده. همین دکاندار خوبم که صبحکی نماز خان آمد شو نماز خفتن خان که رفت وازونو دکاندار است. بله 5 به صبح بیاد دیگه اصل غریب کار اموز دیگه تا نوقتای شب بشینه. اگر نه که یک دفعه امام رفت در بستش کرد او دیگه ساتری است دیگه باگی نان خوردن رفت این دیگه بازی رقم دکانداری ده او رقم غریبی وزن نمیشه نه چیشیا دارین به خدا خداحافظ تان خداحافظ. اینجا قلاس چی حال داری؟ بستی اینجا استاد چه که سهم سعیدم پیشم قلا دمی سایه به او والله دروازه دی چقدر؟ خیلی زیاد است زیاد. تقریبا تا جای من خبر دارم 100 سال هم میشه میگزی. 100 سال؟ 100 سال هم خیلی وقت خیلی است سابق میگه کل زمینا بودن مردم که زیاد شد دیگه باز خریدن دیگه. شما اینجا نوست؟ ما نوستیم ما 3 سال میشه. والله 100 سال کی شده؟ یک 3 سال خود شما میشه که اینجا هستید. 100 سال دیگه هم به نظرم کار دیر میکنه والا. کی از این قلا؟ این قلا دیگه همسایه است دیگه. فامیلا زندگی میکنه. فامیلا زندگی میکنه. جور هستی؟ بیشک والا چای خوردی؟ از ما کده زفت و بیال هستی؟ باز یگانه کسی که از خود از زمین ها مانده نفر مسابقش همین خانه روبروی است. همین خانه روبروی. همین قلا مکمل از یاب بوده. صحیح. بخیر باشی. بخیر باشی. این قلا را دیدم گفتم این بسیار کاکا از سابق است. تو هم نو هستی یا سابق هستی؟ نو هستی؟ خب این کسایی که در اینجا زندگی کرد خدا نستن نیستن؟ شاید باشه گفتم نه که میخوانی رو بری عمو چی شان است دیگه. یا مگه از چایشان نه. خوبه این خو یعنی چند سال هستی؟ دیگه نواسه و کواسج به 14 دیگه شاید نواسج باشی. خانه از این منطقه شما بوده؟ تو نبودی دیگه بابا کلانت بود. خوش باشه. کجا منطقه کابل زندگی میکنی؟ ما سابق قلعه غیبی بودیم. باز کرایستی؟ نه از خود ماست. از خود؟ از خود ما سابق. زندگی نمیکردیم؟ نه زندگی نمیکردیم. صرف خریده؟ فقط خریده میشه. چه رقم خریده باش کالازی بفایم مهمه. والا فیزان خود زندگی سگان تا بالا را داره دیگه. باز پدرم کم ذره سابق حساب کاربر قصدار شده بود. باز نتونستیم دیگه از کدام راه دیگه پیدا کنیم باز میخوانی خود سودا کردیم اونجا یک کمش به قزارا دادیم چکشم پس خانه خریدیم. برای چرا تو گپ میگی؟ خوش شکر که از خود تام سودا کردی از بیای کس دیگه خونه نگرفتی؟ یا نگفتم نه. یگان وقت سیل واره پیسه میاد یگان وقت میاد هیچ خط واره هیچ چیزی نمیاد. هیچ چیز گیرت نمیاد. خب این چه رقم خریدین که ما بفهمم به سویاکی زمین خریدین خانه؟ به سوا خریده میشه. خانه آباد کردگی؟ چند خانه داره؟ 2 خانه داره و یک آشپزخانه و تشناب حمام این چی داره دیگه. چند خریدین؟ تقریبا 25 لک. 25 لک قیمت نیست؟ خیلی قیمت خریده میشه. سوی چقدر میشه باز؟ باز خانه پخته است جان.
خانه پخته است. چند بسوه است؟ 2.5 بسوه. خانه پخته. خانه پخته است. خب یعنی دیگه خانه ضرور نیست، اگه آباد کنی سرش آباد. آباد که دیگه. یعنی تو که پس از سر بگیری مصرفت بیا تو یک چیز نیست. نه دیگه تو نیست. خب باز خامه نیست که مثلا پس بخی بکنید پس سر استاده و شروع کنی خانه کاغل چی کنی دیگه. خب بس خیر به شما صحیح دیگه. به ما خوب است. فایده خدا دیگه. توکل به خدا. خوش باشی. خیر باشید. خوش شدم. چاش از طرف ما با عزت باشی. خدا. گپکایت بسیار شیرین بود. با امان خدا. بچه‌ها خداحافظ. خداحافظتان. نام خدا تو کلگی واجرات این طرف کامرا عکسای کنین بای کنین اون مرا چی میکنین اونجا کلتان برین پیشی کامرا. صداقت ورکشاپ، ترمیم رادیو، تلویزیون، پکه، ماشین، لباس، بالاخره شویی از دیگه چشمای مزه. تو بیان آب در سام سعید انجینر هستی ما ای بالا خواندم. چی حال داری؟ صحت خوب است؟ جان جور است؟ صحت خوب است؟ بخیر صحت من. بخیر باشی. او بدر راستا میجا نو از ورکشاپ. والا یک دو ماه میشه که میجا. دو ماه نو جور کردیم مگم خودت شاید از سابق باش. خودم سابق هستم. دکان که بود بسته بود جورش کرده بودم به کرا. خودم دیگه جای دکان داشتم. بازم تحول که آمد یک کم کارا سست شد. زمین ما کرا یا ندارم دیگه از خود است. همیشه. دمی جای دکان هم سابق چیز دیگه بود. اینجا قلعه کلان بود، منم قلعه قلخک نام داشت. مردم مشهور وقت اینجا کوک جنگی، مرغ جنگی، سگ جنگی دیگه اینمی قسم. قلعه را که ما پیشتر سرش گپ زدیم. همین قلعه به نام قلعه قلخک نامش بود. قلعه قلخک. بسیار قدامتش 100 سال هم بالاتر است. دیگه اینجا برج بود، دوستون از اون کوچه تا به این کوچه کلانی از قلعه بود. دیگه برجای بود اینجا باز تقسیمات کشید دیگه هر کس حق خیای خود گرفت چپا کرده رفت. یکم دیوارش بغلش که مانده خلاص. یکم دیوار بغل مانده. زخامت این دیوارش هم از 2 متر کم نبود. قدای قلعه قلخک دیگه این کسایی که زندگی میکنن پیشتر رو بچه خورد بود گفت اینمی نواسهشان است. تام نواسهشان است. ما نواسهش هستم. عظیم خان پدرکالان حکیم خان اینم تو پدرم بالاخره در این نسل که ما رسیدیم. اینا لک چند وقتم ما شما زندگی. ان شاء الله. بعد از این دیگه باز یا خدا. به شک توکل بالله. حالا خوب است مردم میگم چی را جور میکنید در ورکشاپ؟ اونجا بالا آقا دیدم نوشته بود ترمیم وسایل های برقی دیگه اوتو تلویزیون و این چیزا. خلاصا یار بغلش خراب پیش تو میاد. خیر ان شاء الله. خوش آرام باشی بخیر باشی. اینجا برج بود برجم چپا کردن دیگه. حالا ای کاش که وقت بود یک جوری. چرا حالا خب به خاطر خودتان چپا کردید؟ والا خود همی که میراث رسید عقا یا همگی تقسیمات شد. هر کس جای خود. آره خرد شده رفت هم تو. حالا خب جای برج دولتی نبود مگه؟ نه این قلعه شخصی از بابا کلان. خب آی زمین شخصی از خودم. خوش باشی بخیر باشی. با امان خدا. با امان خدا. این دیوار سابقه این مقیق مانده در اینجا در این کوچه ویسل آباد از طرف سرک نو تکنیکم این مقیق مانده دیگه اونو طرف شام پخته شدم. وقتی گزارش ما تمام است بیا که یک چند قدم دیگه پیشتر بریم این قسمت ها رو هم برای بیننده های ما نشان بدیم. این خانه دست راستم کلش نو آباد شده. نام خدا خدا مردم ما را زیاد بتکه اینما تو آبادی کده برن کمی کوچه ها مقبول شوه خوب صحیح. اینی دکان هم نو است. سلام علیکم. السلام علیکم برادر قال خوب هستی؟ جانک جور است؟ طبعت خوب است؟ صحت خوب است؟ جان جور است؟ کجا بودی بخیر؟ والا تا می سرک نو رفته بودم میریم طرف خانه. میری طرف خانه. چی گفتن بیا؟ والا کمک جگر خواستن. گوش جان میکنی؟ که من جگرخور و خونخور هستم یک دکه. گوش جان. حالا پختکدگی؟ پختکدگی تا یا. از کجا آوردی که ما موجه برو؟ اینجا یک ورتلک است دمی پایان سرک نو. پایان سرک نو نامش از گمش که کمو جمشید. هتل جمشید. هتل جمشید. خوب جگر میته. خوب جگر میته. از همون جگرها میته. جگرهای گوساله خوبش. جگرام خود چند رقم است. چیشتی ها داری غیر یکم تا را جگر میگم تو باش که حالا ما کتم مویس جداگانه گپ میزنم گفتم که جگر چند رقم است. از همون جگر جان است. جگر جان. از همون جگر جان است. جور خاصی. بخیر باشی خوش شدم. از دیدارت از این منطقه هستی. این کوچه که پیشتر میشینیم. خیر ببینی. البته زیاد وقت است میجاست. بسیار خود کلان شدیم در این منطقه دیگه. تا والا پیدا کردی که چرا وایسل آباد میگن؟
والا وایسل آباد خود از زمان سابق وایسل آباد ماندن دیگه حساب کتابش معلوم نیست دیگه حسابش هم نمیفهمم ها شاید یک راز باشه شاید یک راز باشه ها برو داری باش که انرژی خبرتون نه دیگه من تکلیف دارم نمیخورم نه جدی میگم با امان خدا مدیر صاحب سلام علیکم مدیر صاحب چهره آشناست بشید جایت بشید بخیر هستین همیشه دیده باشیم ما شما شاید من دیگه در اینجا بسیار رفت آمد میکردم در کدام زمان اینمی یک 20-25 سال پیش همیشه رفت آمد داشتیم اینمیشه خانه خیشای ما بود خانه خیشتون چی نام داشت اینم مالا که پخته شدم 2 منزله این کوچک میری پیش خانه انجینر صاحب بود بله بازو طرفش خانه کی بود کدام چند انجینر صاحب دارم ما اینجا منم یک انجینر بود اینمیشه که از لوگر بود خودم از لوگر هستم نه نام خدا باز در پالیشو طرفشان یک کسی زندگی میکرد 2 بیادرها بودن بسیار بچه خوب بودن حامد زاید آفرین حامد زاید شناختیشان بخیر دقیق بچه بسیار واسه مؤدب با تربیت پدرشون خدا رو مغفرت کنه کاکا سلام نام داشت این از او دوران خودت میشناختی بله بس خب ما تقریبا در حدود 50 سال میشه جو بوده باش میکنم نام خودتان نام من میر افغان از تخلص نوری میکنم این حال ما شناختمت این حال نام تا اون وقتی می آمدیم این از اون زمان نام تا میگرفتن واقعا دیگه بچه‌ها خالم ارتباط دارم امرایشان مسائل میان با خبری میکنن مسائل خوب یک وقت منطقه بود حالا شکر منطقه است خوب وقت بس صمیمیت و محبت و اخوت زیادتر بود این دکان اینجا نبود نبود نه این خانه خو چند برج بود به نام قلعه پرسان کردم اونجا رو چپا کردن کلش گپا رو پرسان کردن عتیقه بود نه ولی چیز نمانده مسائل تاریخ از که از زمان امیر حبیب الله خان مسائل فیلخانه و اینی گپسخانه بودن مسائل در اینجا بس در باز مردم که از میمنه یا بس ماجر شدن اینجا آمدن یا بس برشون تسلیم کرد مردم ما دیگه اینجا از هر قوم زندگی میکنن از هر قوم مسافت بدون کدام گپ بدون کدام تعصب بسیار صمیمیت از بسیار محبت است این گپا ما شما رو چقدر راحت میسازه واقعا آدم لذت میبره از زندگی از زندگی لذت میبره تعصب نباشه مسائل بغض و کینه نباشه حسادت نباشه در بین مردم افغانستان هم دیگر پذیری بکنن خدا کمتان نکنه بسیار گپای خوب گفتین بسیار خوش شدم از دیدنتان ما همچنان رفتم اگر کار خدمتی و ما چاش میمانم ما شوین شکر که جور هستی با عزت باشید بسیار زیاد تشکر اینجا یک بمبه بود حالا بمبه هم نیست بمبه نمیجه بود ها چی کردن اون بردن بمبه دیگه مسائل خود سرک آمد دیگه بمبه مسائل حالا بمبه هم کار نمیکنه چون ارتفاع چاه بسیار عمیق شده وقت خواهو داشت موسی حالا آب اینجا در حدود فکر میکنم در 100 متر نمیبره او نداره در 100 متر یعنی مشکل بوده هم منطقه داره خو خیر ببینه خداوند مسلمانای مخیره بس مسائل بس یک اندازه کمک میکنه مسجد و مسائل خانواده شکر آدم مسجد دیدیم اونجا نلاو بود اصلا قربان این بلند منزله که میبینین اینجا این بلند منزل وقت نبود اینجا دو طرفه خامه بود اون دیوارک سابقه را که میبینین اونم هم خیلی سابقه است و اونمو ارسی سفید که میبینین دقیقاً در اونموج من خیلی وقت رفت آمد داشتم این را به خاطر از این بر شما میگم که اینه برای ما یک مقدار تغییرات منطقه معلوم است از اون زمان که من اینجا رفت آمد داشتم و دیگه از این به اون طرفش تا به اون قسمت بازار باز میشه که شما تصویر ببینین اما فرصت ما تمام است ما هم نمی کوچه میریم که یاد خاطراتم تازه شد بچا کلتان بیاین خداحافظی کنیم بیاین این قندولک هم آوردن این میشه استاد چین کلتان بیاین نمی کوچه بیاین کلتان با یک صدا بگوین جور هستین بله خوب هستین بله ساعتتان تیر است بله قربانتان این دیگه نمیشه خداحافظی میکنیم تا این بود گزارش ما از کوچه ویصل آباد یا واصل آباد تا فردا یک بخش دیگه از کابل خداوند یار نگهدار همه ما و شما خدا کنه ما قسمی که پیام کرده بودین براتون ما گزارش آماده کرده باشم کمی کاسی را بزرگواریتان ببخشید بچه ها اونو طرف دوستایتان بالا کنین به یک صدا بگوین خداحافظ خداحافظ